سلام دوستان، به کانال طعم خونه خوش اومدین. امروز قراره با هم یه غذای کاملا سنتی درست بکنیم با یه رسیپی متفاوت. بیشتر مردم این غذای سنتی رو با آرد گندم درست میکنن، ولی من امروز آرد برنج رو جایگزین آرد گندم کردم چون باعث میشه عطر و طعم خیلی لطیفتر و خوشمزه تری داشته باشه. بریم برای درست کردنش. مرحله اول تیکه‌های مرغ رو با کمی روغن سرخ میکنیم تا وقتی که رنگ طلایی و عطر خوبی بگیرن. این مرحله خیلی مهمه چون سرخ کردن اولیه باعث میشه طعم غذا عمیق‌تر و خوشمزه‌تر بشه. بعد زردچوبه و نمک رو بهش اضافه میکنیم. همه مواد رو داخل قابلمه میریزیم. 4 لیوان آب بهش اضافه میکنیم و میذاریم با حرارت ملایم بپزه تا مرغمون کاملا نرم بشه. در این فاصله پیازها رو سرخ میکنیم تا طلایی و خوش عطر بشن. بعد زردچوبه و نمک و آرد برنج رو بهش اضافه میکنیم. آرد برنج باعث میشه بافت غذا لطیفتر و سبکتر بشه و طعم خیلی خاصتری بهش میده. بعد از اینکه این مقدار تفتش دادیم، لبه و سیب زمینی رو بهش اضافه میکنیم و بعد دوباره کمی تفت میدیم تا طعم مواد بهتر با هم ترکیب شه. وقتی مرغ حدود 20 دقیقه پخت، این ترکیب رو به قابلمه اضافه میکنیم و اجازه میدیم با هم بپزن تا کاملا مزهشون مخلوط بشه. و حالا نوبت سماقه که راز اصلی طعم این غذای سنتیه. سماق رو با یه لیوان آب میجوشونیم تا رنگ و طعمش کاملا آزاد بشه. بعد از صافی ردش میکنیم و آب سماق رو به غذا اضافه میکنیم. حالا اجازه میدیم همه مواد با هم بپزن تا طعم‌ها کاملا ترکیب بشن و نتیجه یه تره کباب سنتی، خوش عطر، لطیف و فوق‌العاده خوشمزه است. اگر غذاهای سنتی رو دوست داری میتونی کانال رو سابسکرایب کنی.